تیتر اول امشب: رابرت مالی گزینه احتمالی جو بایدن برای پست نماینده ویژه آمریکا در امور ایران. هشدار مخالفان درباره روابط نزدیک او با جمهوری اسلامی و استقبال مشاور حسن روحانی. هزاران حامی الکسی ناوالنی در اعتراض به پوتین به خیابان‌های روسیه آمدند. زد و خورد معترضان با پلیس و بازداشت بیش از 1000 نفر از جمله همسر و نزدیکان آقای ناوالنی. تصاویر زنده داریم از مسکو و مقابل محل بازداشت الکسی ناوالنی. و اسطوره تلویزیونی مجری سابق CNN لری کینگ در 87 سالگی درگذشت. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در این 2 روز و نصفی که از شروع دولت جدید آمریکا گذشته، جو بایدن حدود 30 فرمان اجرایی امضا کرده. بخش قابل توجهی از اونها مربوط به تغییر یا لغو فرمانهای اجرایی دولت ترامپ بوده. تعدادی از انتخاب‌های او برای اعضای کابینه هم همچنان در انتظار تایید سنا. احتمال انتخاب رابرت مالی به عنوان نماینده ویژه آمریکا در امور ایران هم واکنش‌های زیادی رو به همراه داشته. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان و همینطور تیمی از خبرنگاران از مسکو تا واشنگتن با شما خواهیم بود. پیش از همه بریم سراغ همکارم آرش علایی در واشنگتن دی سی. آرش، 2-3 روز بسیار شلوغی بوده در اون ساختمان پشت سر تو. تعداد زیادی فرمانهای اجرایی آقای بایدن امضا کرده. بیشترش برمیگرده به فرمانهایی که مربوط به بسته‌های اقتصادی حمایتی پسا کرونا هستند. افزایش حداقل حقوق برای کسانی که شاغل هستند در مشاغل خصوصی و فدرال به ساعتی $15 یکیش بوده. یکی دیگر یک طرحی که ایشون دارن برای کمک اقتصادی به مبلغ 1.9 تریلیون دلار که شامل یک چک مستقیم کمک بلاعوض $1400 به خانواده های آمریکایی که زیر $75,000 درآمد دارند خواهد شد. اما فقط هم این فرمان های اجرایی مربوط به مسائل اقتصادی نبود. در یک فرمان دیگری آقای بایدن یک تلاش عمده‌ای رو که دولت ترامپ انجام داده بود برای اینکه قیمت انسولین رو روی $13 نگه داره رو متوقف کرد و در یک فرمان دیگری هم که انتقادات زیادی رو برانگیخت، ورود ورزشکاران تراجنسیتی یا دو جنسیتی رو به ورزش زنان آزاد کرد که مورد انتقاد بسیاری از ورزشکاران به خصوص رزمی قرار گرفته. ممنونم از آرش علایی خبرنگارمون در واشنگتن دی سی. اما دولت جدید ایالات متحده برای ایران چه معنایی داره؟ اعضای کابینه جدید دولت بایدن چه کسانی هستند؟ آیا حلقه مشاوران جو بایدن برخلاف ترامپ راه رو برای گفتگوی ایران و آمریکا و احیای برجام هموار میکنن؟ امشب کابینه و مشاوران جو بایدن رو زیر ذره میبریم. اینجا در طبقه اول بال غربی کاخ سفید توی اتاق دفتر کار رئیس جمهوری آمریکا یک میز چوبیه که جلسات اعضای دولت آمریکا در اونجا برگزار میشه. هیئت دولت ایالات متحده شامل 15 وزارتخونه است و البته مشاوران رئیس جمهور و بعضی رؤسای سازمان‌های دولتی مثل CIA که در حد وزرای کابینه هستند. تا دیروز بایدن 51 نفر رو برای دولت جدید آمریکا انتخاب کرده که 2 تا از اونها در مجلس سنا تایید شدن. البته بعضی از اونها هم نیازی به تاییدیه سنا ندارن. اگر به اولین کابینه ایالات متحده نگاه کنیم می‌بینیم که از کابینه فعلی خیلی کوچکتر بوده. سال 1793 کابینه دولت آمریکا در دوران جورج واشنگتن، اولین رئیس جمهوری این کشور، فقط 4 نفر بودند. دادستان کل، وزیر خزانه‌داری، وزیر امور خارجه و وزیر جنگ که بعدها اسمش به وزیر دفاع تغییر کرد. اما هرچی توی تاریخ جلو میایم کابینه بزرگ و بزرگتر میشه و حالا کابینه ایالات متحده 15 تا وزارتخونه داره که اینها قراره رؤساش بشن اگر بیشترشون به تایید برسن، مثل آنتونی بلینکن که میاد سر جای پومپئو و میشه وزیر امور خارجه که در مذاکرات برجام در دوره اوباما هم نقش مهمی بازی کرد، یا جنت یلن که منتظر تایید سناست برای وزارت دارایی. اگر تایید بشه اولین زنی خواهد بود که عهدهدار این سمت میشه. و لوید آستین هم وزیر دفاع جدید که همین دیروز از مجلس سنا رأی اعتماد گرفت و توی جلسه پرسش و پاسخ هم گفت که ایران برای آمریکا یک تهدید محسوب میشه. این هم بخشی از صحبتاش در جلسه سنا.
سلامت و امنیت دموکراسی ما نیاز به نظارت زیرصلاح غیر نظامی دارد. تبعیت قدرت نظامی از امور مدنی. لوید آستین بود که اولین آفریقایی تباریه که رهبر پنتاگون میشه. میشه گفت دولت بایدن یکی از متنوع‌ترین هیئت‌های دولت تاریخ آمریکا هم هست. مثلا در مقایسه با دو دولت گذشته تعداد زنان رنگین پوست در پست‌های کلیدی دولت بایدن از دولت ترامپ و اوباما بیشترن. همینطور با حضور 10 زن در کابینه اصلی جمعاً تعداد زنها از مردها بیشتره. یا مثلا پیت بوتیجج وزیر گزینه وزیر ترابری هم همجنسگراست. و اما از بین این افراد چند نفر مشخصاً پیش از این در مراودات با ایران نقش داشتن و به همین خاطر ممکنه رابطه ایران با آمریکا در دوران بایدن کاملا متفاوت با آمریکای دوران ترامپ باشه. اولی آنتونی بلینکن توی دولت اوباما مشاور امنیت ملی بود، از حامیان برجام که در سیاستگذاری و اجرایی شدن توافقنامه برجام نقش اساسی داشت و حالا در کابینه بایدن وزیر امور خارجه میشه. با حمله آمریکا به لیبی موافق بود، از مداخله نظامی عربستان در یمن هم دفاع کرده و کلا میشه گفت به سیاست‌های مداخله گرایانه تمایل داره. اینم بگم که گیتار هم میزنه و چند تا از آهنگاش روی اسپاتیفای هم هست. با اینکه بلینکن با خروج ترامپ از برجام مخالف بود، همین هفته پیش گفت برای بازگشت به برجام راه درازی در پیشه و قبل از مذاکره با ایران باید با اسرائیل و دیگر متحدان آمریکا مشورت بشه. در دوره اوباما دست کم 5 گفتگوی محرمانه میان آمریکا با دولت احمدی نژاد و همینطور روحانی انجام گرفت. بایدن حالا رهبر مذاکرات رو به ریاست سازمان CIA انتخاب کرده. ویلیام برنز دیپلمات سابق و رئیس فعلی CIA. و البته جک سالیوان. ویلیام برنز توی کتابش نوشته چطور با جک سالیوان با یک هواپیمای بدون نشان دولتی مخفیانه و بدور از چشم خبرنگارها وارد عمان شدند تا با ایرانی‌ها به طور محرمانه مذاکره کنند. جک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا در دولت بایدن خواهد بود. Washington can use Iran to its advantage in solving some of these. Washington can use Iran. این ویدیوی دست دادن جان کری با ظریف بعد از توافق برجام اون موقع خبرساز شد. جان کری قرار نماینده ویژه جو بایدن در امور تغییرات اقلیمی باشه. در دولت اوباما وزیر خارجه بود. احتمالاً بارها در مذاکرات برجام در کنار نمایندگان 5 تا کشور حاضر در مذاکرات توی تلویزیون دیدینش. جان کری قبلا گفته بود در دوران ترامپ چند بار با ظریف دیدار داشته و درباره برنامه هسته‌ای و موشکی ایران با ظریف حرف زده. اما در جایگاه نماینده امور تغییرات اقلیمی ورود مستقیمش به سیاست‌گذاری درباره ایران کمی دور از انتظاره. و بالاخره وندی شرمن که بهش معمار برجام هم گفتند، معاون امور سیاسی وزارت امور خارجه در دوران اوباما و رهبر تیم آمریکایی مذاکرات برجام. خانم شرمن قراره به عنوان قائم مقام وزیر خارجه در دولت بایدن خدمت کنه. حضور شرمن و کلاً حضور پررنگ اعضای ارشد دولت اوباما در تیم بایدن میتونه به معنای تلاش برای احیای برجام و شروع مذاکرات با ایران باشه. قبل از اینکه بایدن کابینش رو معرفی کنه، شایعه‌هایی از حضور چند ایرانی هم به عنوان مشاوران پست‌های کلیدی سر زبون‌ها افتاده بود. افراد مثل تریتا پارسی، رئیس سابق شورای ملی ایرانیان آمریکا یا همون نایاک، سازمانی که به لابیگری برای جمهوری اسلامی هم متهم شده، یا شهرزاد مهتدی که قبلا از مشاوران حوزه منابع طبیعی دولت اوباما بود. گفته میشه مهتدی در تیم انتقالی دولت بایدن هم حضور داشته. تا این لحظه خبری از حضور ایرانی‌ها در پست‌های حساس نیست. اما کلاً بعیده که سمت‌های سیاسی و پست‌های مهم به افرادی که متولد ایران هستن برسه. رئیس جمهور بیش از این هم آشکارا گفتن که باور دارن ایالات متحده باید به وسیله دیپلماسی به دنبال تقویت و گسترش محدودیت‌های هسته‌ای برای ایران باشد و همچنین مسائل دیگری که در مورد ایران باید به آنها پرداخته شود. این هم اولین نشست خبری دیروز دولت جدید آمریکا در کاخ سفید بود که در اون به موضوع ایران هم اشاره شد. بسیاری از کسانی که نقش کلیدی در مذاکرات آمریکا و ایران داشتند و حتی باعث اون تماس تلفنی معروف بین روحانی و اوباما شدن، حالا توی دولت بایدن هم هستند. اما هیچ کس نمیدونه تلفن بعدی بایدن و رئیس جمهوری ایران اعلان جنگ یا اعلام دوستی، اگر اصلاً تماسی در کار باشه. خب همچنان مرتبط با تیم بایدن، انتخاب احتمالی رابرت مالی به عنوان نماینده ویژه دولت بایدن در امور ایران واکنش‌های زیادی رو به همراه داشته. بعضی از مقامات آمریکایی و همینطور ایرانیان مخالف جمهوری اسلامی نسبت به رابطه نزدیک مالی با جمهوری اسلامی هشدار دادن. مالی در مذاکرات هسته‌ای منتهی به برجام که در سال 94 به امضا رسید، عضو هیئت مذاکرات آمریکا بود و همینطور از
مخالفان سیاست فشار حداکثری ترامپ علیه ایران. رابرت مالی از منتقدان عملکرد اسرائیل در خاورمیانه است و گفته میشه عملاً این انتخاب میتونه پیامی باشه از سوی دولت بایدن به جمهوری اسلامی در رابطه با آمادگی آمریکا برای بازگشت به توافق هسته‌ای. رابرت مالی در حال حاضر مدیر گروه بین‌المللی بحران در واشنگتن، در دولت‌های بیل کلینتون و باراک اوباما در ارتباط با مسائل خاورمیانه فعالیت‌های زیادی داشته. دامون گلریز، پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌الملل از لاهه در هلند با ماست. آقای گلریز، نامه‌ای منتشر شده که می‌دونم شما هم امضاش کردید در مخالفت با انتخاب او. نمیدونم گمان میکنم شما هم البته امضا کردید، شما امضا نکردید، ولی به هر حال تعداد زیادی از مخالفان جمهوری اسلامی معتقدن که آقای مالی میتونه در واقع کمکی باشه برای جمهوری اسلامی برای ادامه فعالیت‌هاش. نظر شما چه است؟ درود بر شما و بینندگان. ببینید، وقتی که مخالفان جمهوری اسلامی از صدور و امضای بیانیه‌های جمعی گذر کنن، به نظر من ما امیدی داریم به اینکه این مخالفان بتونن تاثیرگذاری سیاسی داشته باشن در کاخ سفید و در بروکسل. از این جهت من امضا کننده این بیانیه‌ها نیستم، ولی این اعتراضی که به وجود اومده برای من یه مقداری هم عجیبه، به خاطر اینکه خیلیایی که اعتراض میکنن الان جزو ایرانی‌های آمریکایی هستن که با آقای بایدن رأی دادن و طرفدار آقای بایدن هستن. و علاوه اینه که ببینید، ما باید قبول بکنیم آقای فرزاد که آقای بایدن اومده برای سازش با جمهوری اسلامی و دیپلماسی که آقای بایدن دنبال میکنه، در گزارش شما هم بود، دیپلماسیه که برای اینکه بتونه با جمهوری اسلامی سازش بکنه، هم در مورد مسائل منطقه‌ای و هم در مورد مسئله هسته‌ای. این دیپلماسی با دیپلماسی آقای ترامپ خیلی فرق میکنه. ایشون دیپلماسی و اون چیزی که به نام فشار حداکثری معروف شد رو استفاده میکرد برای تسلیم شدن جمهوری اسلامی، و چون اعتقاد داشت که جمهوری اسلامی اصلاحگر نیست، دنبال اصلاحات نیست. اشاره میکنم به دیباچه توافق برجام. خواهش میکنم بیننده‌های عزیز حتما مطالعه بکنن. در اونجا امیدهایی نوشته شده بود که در طول چند سال آینده هم بود که از چیزی به نام غروب آفتاب استفاده میشد، جمهوری اسلامی از درون تبدیل به یک کشور و یک حکومت عادی بشه، ولی این اتفاق نیفتاد. به خاطر همین آقای بایدن به هر حال دنبال تسلیمه و از این جهت هم کابینه خودش رو تشکیل خواهد داد. ممنونم از شما. دامون گلریز، پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌الملل از لاهه در هلند با ما. وزیر خارجه ایران محمد جواد ظریف در مصاحبه با روزنامه اعتماد گفته که در تصمیم گیری برای سیاست خارجی ایران نقش چندانی نداشته. آقای ظریف در پاسخ به پرسشی که چقدر از 0 تا 100 سیاست خارجی در 8 سال گذشته دست او بوده، پاسخ داده 0 و گفته نقش همه وزرای خارجه همینه. افشار سلیمانی، سفیر پیشین ایران و کارشناس مسائل خاورمیانه از تهران با ما. آقای سلیمانی، چطور می‌بینید گفته‌های وزیر خارجه ایران رو وقتی میگه که 0، دقیقاً لغتی که استفاده کرده 0 هست میزان نقشی که او در سیاست خارجه داشته؟ بله، سلام عرض میکنم. البته خب میدونید که به کار بردن کلمه مطلق 0 یا 100 یا یک چیز عدد روشنی در عالم علوم انسانی، علوم سیاسی، روابط بین الملل خب خیلی معقول نیست، چون مطلق گرایی اصلا مردود هست در این علوم. لذا من فکر میکنم آقای ظریف کلمه 0 رو نباید به کار میبرده، چون که این گونه نیست. به هر حال دستگاه دیپلماسی کشور وزیر داره و زیر مجموعه‌ای داره، به اصطلاح ادارات سیاسی داره، تقسیم بندی شده، وظایفشون انجام میدن. اما در حوزه‌های مختلفی ممکنه که نقش وزارت خارجه کمتر یا بیشتر بشه. به هر حال در کشورهای هدف، در ارتباط با سیاست خارجی ایران در کشورهای هدف، در واقع اون نقش ایران، نقش وزارت خارجه کمتره، و اما در یه سری از کشورها خب وزارت خارجه خب نقش خودش رو ایفا میکنه، حتی تصمیم هم میگیره، علاوه بر اینکه تصمیم سازی میکنه، تحلیل میکنه، اطلاع رسانی میکنه، اجرا میکنه. اما در بعضی از حوزه‌ها، مثلا الان میبینید در مسئله بحث آمریکا، مباحث مربوط به عراق و بعضی کشورهای منطقه و اینها، خب سیاست‌های کلانی وجود داره که توسط مقام رهبری تعیین میشه، در شورای عالی امنیت ملی تصویب میشه و به اصطلاح رهبر کشور باید تایید بکنن، بعد به اون صورت اجرا میشه. اما نمیشه گفت که کلا 0 هست
ولی به هر حال نقش دارن. در اینجا نقش اطلاع رسانی و تحلیل دارن و در حوزه تصمیم سازی شرکت میکنن، اما در یه سری جاهای دیگه همه این موارد رو خود وزارت خارجه انجام میده. ممنونم از شما افشار سلیمانی، سفیر پیشین و کارشناس مسائل خاورمیانه از تهران با ما. وزیر امور خارجه عربستان سعودی گفته توافق و برقراری روابط دیپلماتیک با اسرائیل بدون رسیدن به توافق صلح با فلسطینی‌ها و تشکیل کشور فلسطینی ممکن نیست. این در حالی که پیشتر امارات و چند کشور عربی دیگه با میانجیگری دولت ترامپ توافق صلح با اسرائیل رو امضا کردند. کاملی انتخابی فرد، سردبیر روزنامه ایندیپندنت فارسی از نیویورک با ماست. خانم انتخابی فرد، به نظر شما چه دلیلی داره که عربستان همراه نیست با کشورهای دیگری مثل بحرین و امارات برای شناسایی اسرائیل به عنوان یک کشور مستقل؟ آیا فشارهای داخلی هست یا ملاحظات دیگری داره؟ سلام و درود به شما بینندگان محترم. به نظر نمیرسه که هیچ فشاری وجود داشته باشه. صحبتی که آقای فرهان میکنن برمیگرده به طرح ملک عبدالله و بارها هم تاکید کردن در یک دهه گذشته که تنها طرحی رو حاضرن بپذیرن و اسرائیل رو به رسمیت بشناسن که اسرائیل به مرزهای 1967 برگرده، مهاجرین برگردن. به نظر میاد که در ارتباطمون با خانم انتخابی فرد مشکلی پیش آمده. من پوزش میخوام هم از ایشون هم از بینندگان. اگر به نظر میاد که ارتباطمون دوباره با خانم انتخابی فرد برقرار شده. خانم انتخابی فرد، متاسفانه ما تصویر شما رو برای لحظاتی از دست دادیم. اگر ممکنه دوباره بفرمایید. عربستان سعودی احترام میگذاره به تصمیمی که کشورهای منطقه گرفتن، اما سیاست مستقل خودش رو پیگیری میکنه. به عنوان کشوری که رهبر جهان اسلام هست، قبله مسلمین در اونجا قرار داره، سیاستی رو که اتخاذ کرده در قبال فلسطین سیاست روشنی هست و اون برگشتن به مرزهای 1967، برگشت آواره‌های فلسطینی به کشور خودشون و به رسمیت شناخته شدن قدس شرقی به عنوان پایتخت فلسطین هست. به صراحت گفتن و غیر از این هر چیز دیگه‌ای که اعلام میشه معمولاً تبلیغات منفی علیه عربستان سعودی هست. من فکر میکنم که اگر این شرایط محرز بشه و امکان عملی شدنش با توجه به طرحی که برای گفتگوی فلسطینی ها و اسرائیل به طور مستقیم ممکنه پیش بیاد در دولت جدید، ممکن است که این بار اسرائیل تحت فشار قرار بگیره که برای عادی کردن رابطه با اسرائیل شروط عربستان سعودی رو بپذیرن. این بالا و بلندی بسیاری داره. دخالت‌های ایران در منطقه معمولا مانع بوده برای عملی شدن خواست‌های عربستان سعودی، ولی خب دولت جدید دولت دیپلماسی هست. عربستان و ایالات متحده رابطه خیلی خوبی داشتن در 75 سال گذشته و مانعی وجود نداره که با توجه به مسائلی. ممنونم از شما. متاسفانه بازم ارتباطمون در این آخرین لحظات با کاملی انتخابی فرد، سردبیر ایندیپندنت فارسی، قطع شد. باز هم از ایشون و بیننده ها پوزش میخوام. بریم به مسکو، جایی که امروز و تا الان بیش از 1500 نفر در تظاهرات ضد پوتین دستگیر شدند. تظاهراتی که به فراخوان الکسی ناوالنی، منتقد مشهور روس، در شهرهای مختلف این کشور برگزار شده. اینجا مسکو، جایی که مخالفان پوتین امروز با وجود حضور پرشمار پلیس و دستگیری‌های گسترده در واکنش به فراخوان الکسی ناوالنی تظاهرات کردند. آقای ناوالنی چند باری زندانی و دادگاهی شده. 29 مرداد ماه وقتی توی هواپیما داشت از سیبری به مسکو میرفت، مسموم شد و به کما رفت. مدتی برای درمان به آلمان رفت. در تحقیقاتی مستقل که بعداً صورت گرفت، گفته شد که یک گروه از ماموران امنیتی روسیه به اسم جوخه سم از مدت‌ها قبل تعقیبش می‌کردند تا مسمومش کنند. 28 دی ماه ناوالنی از آلمان به روسیه برگشت. طرفداران جلوی فرودگاه ونوکوبای مسکو جمع شده بودند، اما هواپیما تغییر مسیر داد و در فرودگاه دیگری به زمین نشست و اونجا بلافاصله دستگیرش کردند. در سالهای اخیر ناوالنی افشاگری‌های زیادی درباره دارایی‌های پوتین و نزدیکان قدرتمندش کرده. کاخ اختصاصی پوتین که ناوالنی میگه بیش از 1 میلیارد دلار ارزش داره، یکی از اونهاست. ویدیوش همین 4 روز پیش منتشر شده و تا الان حدود 68 میلیون بار در یوتیوب دیده شده. Близко, чтобы увидеть все в деталях. Так, что это происходит? Какой-то синий брезент, окна законопачены, бассейн закрыт, стройматериалы лежат на земле, снуют еле заметные на фоне дворца рабочие. ناوالنی در یک پیام ویدئویی برای تظاهرات امروز روز شنبه علیه پوتین فراخوان داده بود و خیلی ها در شبکه‌های اجتماعی ازش حمایت کردند. از جمله در تیک تاک که 800 میلیون بار کاربران هشتگ آزادی برای ناوالنی رو منتشر کردند و 300 میلیون بار هم فراخوان برای تظاهرات امروز رو.
امروز که میخواین بریم تظاهرات بیاین یه کلک بهتون یاد بدم تا اگه پلیس گرفتتون از دستش خلاص شین. قشنگ با لهجه آمریکایی بگین من آمریکایی‌ام. اینجوری من آمریکایی‌ام. ناوالنی و بیشتر مخالفان پوتین با وجود گرایش‌های سیاسی مختلفشون چند تا خواسته اصلی دارن: پایان دادن به حکومت انحصارگرای پوتین که 22 سال در قدرت، برگزاری انتخابات آزاد و دموکراتیک، تضمین آزادی بیان و همینطور رعایت حقوق بشر در روسیه. همکارم مصدق پارسا از مسکو با ماست. مصدق، یک تصویری به ما بده از آنچه که داره در تظاهرات سرتاسری در روسیه میگذره. آخرین جزئیات از آنچه در تظاهراتی که در شهرهای مختلف روسیه جریان داره در مسکو پایتخت که جمع زیادی از تظاهرکننده ها جمع شده بودند. رسانه‌های دولتی گزارش دادند که مردم ترک کردند و بالاخره پلیس مسکو به صورت رسمی اعلام کرد که تظاهرات در میدان پوشکین به پایان رسیده و جمعی از تظاهرکننده ها رفتن به محل بازداشت آقای ناوالنی نزدیک شدن. پلیس چندین تن را در اونجا هم بازداشت کرده، خیابان‌های منتهی به بازداشتگاه بسته و در تصویر کلی حالا در مورد آمریکایی بودن این ویدیو را دیدیم. میخوام بگم که سفارت آمریکا هم واکنش نشان داده و گفته که تظاهرات در روسیه را دنبال میکنه و در پی این هست که مردم روسیه دسترسی داشته باشند به حق آزادی بیان، حق بیان آزاد و حق اعتراضات مسالمت آمیز و گفته که حمایت میکنه از این حقوق مردم روسیه. اعتراضاتی که جریان داشت دیروز هم سفارت آمریکا مسیرهای منتهی به تظاهرات را نشر کرده بود که با واکنش جدی دولت روسیه مواجه شد. در حال حاضر صدها تن و بیش از 1000 تن در مسکو و دیگر شهرهای روسیه از سوی دولت بازداشت شدند. تظاهرکننده ها هنوز هم گفتند که تا آزادی الکسی ناوالنی متوقف نمیشن و بارها و بارها به خیابان خواهند آمد. ممنونم از تو مصدق پارسا. در مسکو تصاویر زنده هم داریم از نزدیکی محل بازداشت آقای ناوالنی در مسکو. همطور که همکارم هم گفت در نقاط مختلف روسیه امروز تظاهرات گسترده‌ای در حمایت از الکسی ناوالنی، منتقد معروف روس بوده. آقای پوتین یکی از منتقدان جدیش آقای ناوالنی هست. گزارش شده که تا اینجای کار نزدیک به 2100 نفر از معترضان در نقاط مختلف روسیه دستگیر شدند. در بعضی از شهرهایی که تظاهرات در جریان بوده دمای هوا به -50 درجه رسیده و علیرغم این سردی هوا و فشارهای دولتی همچنان هزاران نفر از طرفداران آقای ناوالنی و منتقدان پوتین به خیابان‌های روسیه اومدند. بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا گفته که گونه جدید ویروس کرونا نه تنها سریعتر منتقل میشه بلکه ممکنه کشنده‌تر هم باشه و این مسئله نگرانی‌هایی رو به وجود آورده از مؤثر بودن واکسن‌های موجود در گونه‌های جهش یافته ویروس کرونا. پروفسور شهرام کوردستی، استاد و مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ماست. آقای کوردستی، چقدر این نگرانی جدی هست؟ چقدر خطر مرگ توسط این ویروس‌های جهش یافته بیشتره تا نسخه‌های قبلی؟ ببینید آقای جانسون صلاحیت اینو نداره که در مورد این قضیه اظهار نظر بکنه، چون تخصصی در این زمینه نداره و کسانی هم که احتمالاً بهشون مشوره دادن مشوره دقیقی ندادن. هنوز این مسئله ثابت شده نیست که نوع جدید ویروس بیشتر باعث مرگ و میر بشه. چیزی که باعث نگرانی هست سرعت انتشار بسیار سریع هست که خودش میتونه، چون تعداد کسانی که مبتلا میشن بیشتر هست، میتونه باعث مرگ و میر بشه. و دومین مشکلی که هست در مورد چه نوع جدیدی که در بریتانیا کشف شده که کمتر مطرح است، به نظر میاد که واکسن روی اون اثر داره. گونه‌های دیگه‌ای هست که در برزیل و آفریقای جنوبی پیدا شدن و داده‌های اولیه این نگرانی رو به وجود آورده که ممکنه که واکسن کمتر محافظت در مقابل این ایجاد. البته این مورد خاصم از نظر بالینی نگفتن، از نظر ریاضی گفتن به نظر میاد که کشنده تر باشه. هنوز این تایید قطعی نشده، احتمالش هست. اما ببینید این چیزی که اهمیت داره این هست که سوال اول اینه که آیا واکسن کماکان مؤثره؟ بله، در حال حاضر این جواب ما هست. اما خطر بروز این، اگر واکسیناسیون کامل نباشه، بروز وریان‌های جدیدی که میتونه باعث مرگ و میر بیشتر و همینطور مقاومت به واکسن بشه وجود داره و این مسئله هست که میتونه در آینده باعث نگرانی بشه. دکتر کوردستی از کینگز کالج در لندن، ممنونم از شما. و قبل از پایان برنامه یادی هم بکنیم از اسطوره تلویزیونی لری کینگ. آقای کینگ مدتی بود که به دلیل ابتلا به کرونا در
بیمارستان بستری بود. مصاحبه‌های رک و روان و محاوره‌ای او در شبکه CNN با سیاستمداران و چهره‌های هنری و سرگرمی سبک جدیدی از اجرای تلویزیونی رو بنا گذاشت. لری کینگ برای بیش از 6 دهه در رادیو و تلویزیون کار کرد. میلیون‌ها بیننده رو مطلع، سرگرم و خوشحال کرد و اونطور که خودش میگفت عاشق تک تک لحظه‌های این کار بود. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.